با سلام، وحدت هستم و قراره در این ویدیو در رابطه با واریانس صحبت کنیم. واریانس به ما در رابطه با نحوه پخش شدن داده یا پراکندگی داده ها توی مجموعه رو به ما نشون میده. یه دیتا ست داریم، واریانسش بالاتره، یعنی فاصله یا نوع پخش داده خیلی از هم گسسته تره یا از هم دورترن، داده ها از هم دورترن، پخش و پلاتره. ولی اگه واریانس پایین تر باشه، داده ها جمع و جورترن و به میانگین، نزدیک میانگین دارن رخ میدن، اتفاق میفتن و نزدیک به میانگین هستن. خب به ما خیلی کمک میکنه این معیار. به عنوان مثال توی مقایسه دوتا نمرات ریاضی دوتا کلاس، خب با اینکه میانگین دو هر دو 16.5 بود، ولی یه معیاری متفاوت بود و اون واریانس داده ها بود که وقتی میخواستیم داده ها رو نشون بدیم کاملا مشهود بود. یه کلاسی خیلی دانش آموزان بالایی داشتند ولی فقط دو نفر درس نخونده بودن، ما بقیه همه خب تا حدی لولشون یکسان بود و نزدیک هم بودن. تغییرات نمرات پایین تر بود، نه اینکه یکی نمرش 2 باشه اون یکی 18 باشه، یکی نمرش مثلا 3 باشه اون یکی 17-19 باشه، اینقدی نبود. ولی هر چقدر واریانس کمتر باشه، فاصله نمرات از هم کمتر میشه یا فاصله اعداد از هم کمتر میشه. نحوه محاسبش به شکل سیگما 2 هست، با نشانگر واریانس جامعه که میانگین مجذور انحرافات از میانگین خونده میشه. محاسبش خیلی راحته، میتونیم از ماژول نامپای استفاده کنیم، np.var. اول دیتامون رو ما یادداشت میکنیم، اینجا توی متغیری به نام my data ذخیره میکنیم و واسه از دستور np.var واریانس داده رو میبینیم. خب واریانس ما 1432 هست. چرا؟ خب اینجا عدد 28 هست، عدد 138 هست. خب تفاوتشون خیلی بالاتره و از هم خیلی فاصله دارن، واسه همین واریانس رفته بالا. البته مقیاس داده ها هم مهمه، باید توجه کنیم. به عنوان مثال اگه مثلا وزن اجسام رو داریم نگارش میکنیم، اگه به گرم داریم اینا رو مینویسیم، خب و وزن ها خیلی بالاست، مثلا 1000 گرم، 10000 گرم، خب واریانسمون هم به تبع توی اونجا عدد بالایی خواهد بود. پس به این نکته هم حواسمون باشه. خب بخوایم اگه دستی حساب کنیم واریانس رو، خب اول میانگین داده ها رو محاسبه میکنیم، بعد همه داده ها رو تک به تک از میانگین کم میکنیم، عدد به دست آمده رو به توان 2 میرسونیم و خب یادداشت میکنیم و در آخر این ستونی که از اینا به دست اومده رو جمع و تقسیم بر تعداد میکنیم که میشه در حقیقت چی؟ میشه میانگین مجذور انحرافات از میانگین. به ایکسای منهای میو میگن انحراف از میانگین. خب میانگین رو میگیریم و هر داده رو ازش کم میکنیم. ما دو تا مفهوم داریم، یه واریانس جامعه هست، یه واریانس نمونه. خب خیلی راحته دیگه، واریانس جامعه اگه ما کل دیتاهای جامعه رو در دستمون باشه میتونیم واریانس جامعه رو محاسبه کنیم که معمولاً این هیچ وقت رخ نمیده، ما هزینه بره به همه اطلاعات جامعه دسترسی داشته باشیم. به همین دلیل میام یه نمونه ای از جامعه رو اختیار میکنیم و واریانس نمونه رو محاسبه میکنیم. فقط حواسمون باید باشه وقتی واریانس نمونه رو محاسبه میکنیم، به خاطر اوریبی میان یه دونه از درجه آزادی رو کم میکنن و 1/n رو 1/n منهای 1 محاسبه میکنن و اینجا میو هم میشه x بار، میشه واریانس، چی ببخشید، میشه میانگین نمونه ها. حواسمون باشه. خب یه دونه از درجه آزادی کم میشه و میشه واریانس جامعه. چه جوری حساب میشه؟ خب توی دستور np.var ما یه آپشنی داریم به نام ddaf که degree of freedom خونده میشه، درجه آزادی. اینو اگه صفر بذاریم، خب یعنی 1/n میشه و همون میشه واریانس جامعه. خب این مقدار میشه همون 1432. ولی اگه بخوایم واریانس نمونه رو حساب کنیم، درجه آزاد رو 1 میذاریم که توی فرمول میاد 1/n منهای 1 میشه اینجا، خب و واریانس رو حساب میکنه به همین راحتی. خب ما یه استاندارد دیویشن داریم، خب انحراف استاندارد، این از جذر واریانس حساب میشه. خب
از جذر واریانس حساب میشه و خب استاندارد دیویشن هم باز دوباره هم میتونه برای جامعه حساب بشه و هم میتونه برای نمونه حساب بشه که خب خیلی راحته و هر کدوم مد نظرمون باشه میتونیم از واریانس جامعه یا واریانس نمونه جذر بگیریم و استاندارد دیویشن نمونه یا جامعه رو حساب کنیم و یا اینکه از دستورات np.std استاندارد دیویشن دیتامون رو بهش میدیم و درجه آزادی رو انتخاب میکنیم، 0 برای جامعه و درجه آزادی 1 برای نمونه، به همین صورت برای ما حساب میکنه. خب ما میتونیم خودمون هم کدهاش رو بنویسیم که لازم نیست، ولی برای کسی خواست خودش بنویسه به این شکل من اینجا آوردم، اسکرول میکنم که توی ویدیوها بیفته و البته این نوت ها هم در اختیارتون خواهد بود. موفق باشید.